یه روباهی دومش توی یه حادثه ای از دست داد. رفتش گله روباها، همه روباها بهش خندیدن، گفتن پس دومت کو؟ گفت اتفاقا از روزی که دم ندارم خیلی راحتم، انگاری پرواز میکنه، آزاد شدم. یه روباه ساده لوی رفت دم خودشو قطع کرد، اینقدر درد داشت که اومد پیش روباه گفت تو منو گول زدی، تو گفتی ما آزاد شدیم، تو گفتی ما پرواز میکنیم، کو من دارم درد میکشم. گفت هیچی نگو، اگه گله روباها فهمیدن به ما میخندن. میگه داستان به جایی کشیده شد دنبریده ها اینقدر زیاد شدن که به روباهی که دم داشت میخندیدن. این حکایت امروز خیلی آشناست. دنبریده ها زیاد شدن. به آدمی که صاف زندگی میکنه میگم ملک، به آدمی که داره نون حلال میاره بهش میگن بدبخت، به کسی که خیانت نمیکنه داره صاف زندگی میکنه میگن عقب مونده. دنبریده ها زیاد شدن. درد اینجاست